سلام و با درود حضرت حق به روان پاک اشرف انبیا به بخش دیگری از برنامه زنده و مستقیم در حضور شما آغاز کلام میکنیم. در بعد به برنامه جا دارد که از فرد فرد شما عزیزان صمیمانه سپاسگزاری کنم، از محبت های شما، از حمایت های شما، از پشتیبانی های معنوی شما و از مشارکت شما، و امیدوارم که این وابستگی ها و این دوستی ها و پیوستگی ها بیشتر و بیشتر بشود و هرچه بیشتر انسان با انسان های دیگه در تماس باشه به همون میزان و به همون نسبت اختلافات از بین خواهد رفت و انسان ها اگر بیشتر با هم آشنا بشن و تفاهم مشترک بین اینها برقرار بشه اشکالات و تفاوت های ها هم کمتر میشه و به اون چیزی که امنیت و صلح و عدالت هست همه ما زودتر وارد میشویم و نیل به اون رو حاصل میکنیم. از بینندگانی که در برنامه های گذشته با صرف وقت و صحبت های تلفنیشون با ما باعث ارشاد بقیه مردم شدند و موضوعات جدیدی رو مطرح کردند، صمیمانه سپاسگزاری میکنم و قدر مینهم به مشارکت این دوستان. در مورد سوالاتی که مطرح میکنید من جز اینکه اظهار شرمندگی کنم برای اینکه عملا با همه تلاش و اعتقادی که دارم به پاسخ دادن به سوالات به صورت جزئی و کامل، متاسفانه شرایط زمان و فرصت این اجازه رو نمیدهد که امکان عملی نیست که بتوانم به همه این سوالات جواب بدهم. تنها راه حلی که به نظر من میرسد این است که شما عزیزان من در عرایضی که میشه و از قرآن مطالبی که بیان میشه ببینید که شاید پاسخ سوالات خودتون رو از برای پاسخهای قرآنی دریافت بکنید. و هر چند بار یک بار هم من می توانم که به سوالات شما به صورت کتبی یا به صورت همین برنامه زنده پاسخ بدهم و در این حال شما می توانید از فرصت بیشتری که از این جلسه ساعت بیشتری رو اختصاص به تلفن های شما می دهیم مطالب خودتون را از قبل آماده بکنید و چه سوال داشته باشید چه تذکر، هر دو مجاز هست که هم هدایت کنید ما رو و هم اینکه سوال کنید. و سوال رو فقط از من نمی کنید، اگر این طور باشه که سوال شما غیر از اینکه من پاسخ میدم واگذار کنیم که بیننده های محترم هم به سوالات شما پاسخ بدن یا در مورد نظریاتی که ارائه می کنید دیگران هم اظهار نظر بکنند. قصد من این است که یک پل معرفتی و یک پل ارتباطی برقرار بکنیم و یک پیوندی به وجود بیاد که هم ما با عقاید هم آشنا بشویم و هم با سوالات هم آشنا بشویم، هم بدانیم که دیگران چه میجویند و هم بفهمیم که دیگران چه میگویند. و این کار به تدریج انجام خواهد شد. باز هم بایستی که از شما عزیزان تقاضا کنم که برای ادامه این حرکتی که بسیار حرکت طاقت فرسا و مشکلیه و این جاده صعب العبوری که ما در پیش گرفتیم و با تمام قوا سعی میکنیم که از این مسیر عبور کنیم، ولی مسیری است که پر از سنگلاخ است و بسیار بسیار مشکل هست عبور از این مسیر با مخالفت هایی که می شود، با مقاومت هایی که می شود. و البته
ما وقتی شروع کردیم میدانستیم که این مشکلات و اینها وجود دارد، ولی به هر حال شوق خدمت و تنها شوق خدمت و اکتساب رضایت حضرت حق باعث شده و بوده و هست که ما این کار رو ادامه بدهیم. اما همونطور که بارها این ناله مولوی رو به گوش شما رسانیدیم، قدم ها شوبی و این راه تفته، پاهای ما چوب است، چوب است، مثل چوب است، چوبی ساخته شده، اما این راه مشتعل هست، پر از آتش است و مثل آهن سرخ شده است. چوب روی آهن سرخ شده و چوب روی شعله آتش تفته دوامی نداره و ما با پاهای سوخته در این مسیر سفر میکنیم و مشروح هستیم به لحاظ اینکه خلاف جهت آب شنا میکنیم و جز به خدا و شما دوستان برای داشتن توان به ادامه این کار امید دیگری نداریم. برای کسانی که تشخیص میدهند و به قول یک بیننده‌ای که مساعدت میکنه این برنامه رو، در توجیه و علت مساعدت خودش میگفت که من دلم میخواست همیشه که بتوانم قرآن رو میخواندم و آزاد و بدون وابستگی به هیچ قوم و فرقه و دین و ملت و دولتی، فقط به عنوان انجام وظیفه قرآن رو میخواندم و برای مردم تشریح میکردم و امروز که میبینم کسی دیگر این کار رو میکند، شما رو صدای خودم میبینم و برای پخش صدای خودم سرمایه گذاری میکنم. اگر شما هم فکر میکنید که این صدا و این کلام و این سیاست کاری و این روش آزاد گذاردن بیان برای نوع بشر در همین حد کوچکی که توان ماست، اگر تصور میکنید که مورد موافقت شماست و شما هم چنین میکردید، ما رو در این مسیر دریابید. مطلب دیگری که قبل از شروع برنامه باید به استحضار شما برسانم این است که اگر این تعداد بینندهی که گاهی از اوقات به چندین ده هزار میرسه فقط روی فیسبوک، اگر این بینندگان به خصوص کسانی که با کامپیوتر کار میکنند و ما رو از طریق کامپیوتر یا از طریق تلفن مشاهده میکنند و میبینند، اینها اگر اون چیزی رو که اینجا روی فیسبوک شیر بهش میگن دیگه، اینها اگر که این عمل رو انجام بدن و هر کدام از شما ما رو شیر بکنید، یا اینکه اون لایک هست میزنن یا شیر هست میزنن، اون کارها رو بکنید، این خیلی خیلی کمک بزرگی خواهد کرد به اینکه ما بتوانیم با فشار یک دکمه ای که شما روی کامپیوتر وارد میکنید هزاران بیننده جدید برای ما ایجاد بکنید و از بین اون هزاران نفر اگر اندک تعدادی هم به این برنامه علاقمند بشوند و یاد بگیرند و دنبال کنند و بالاتر از همه حمایت کنند، ما دارای اطمینان بیشتری خواهیم بود به ادامه این برنامه. چه شما به فیسبوک مراجعه بکنید و ما رو به عنوان لایک یا به عنوان شیر به اطلاع دیگران برسانید و یا اینکه به یوتیوب مراجعه بکنید. ما روی یوتیوب برنامه تلویزیون زنده داریم و در تمام طول مدت 24 ساعت ما در اونجا یک شبکه اختصاصی داریم که در مواردی که ما برنامه پیوند با مردم رو پخش میکنیم، هم کانال پیوند و هم کانال یوتیوب با هم مشترک میشن، یعنی شما از تمام کانال های پیوند این برنامه رو مشاهده میکنید، هم روی GLVs، هم روی TV Box HD، هم روی جادو، هم روی لایو استریم، هم روی راکو،
هم روی فیسبوک و لینک این کار رو هم از این هفته سرپرست فنی ما روی یک پلتفرم دیگری که من چون آشنا نیستم با این کارها ممکن است که واژه های اشتباه استفاده بکنم، ولی به هر حال به نام تلگرام معروف هست که در همه کشورهای دنیا دیده میشه و لینک این برنامه در اونجا هست، یا به هر ترتیبی که بعدا اطلاعات بیشتری به شما خواهم داد. ولی در حال حاضر هم کسانی که دسترسی به تلگرام دارند میتوانند که ما رو در سراسر جهان به خصوص در ایران روی تلگرام ببینند. این کاری است که جدیداً از امروز شروع شده و ما پیش بینی میکنیم که تعداد بینندگان بسیاری از این راهگذار دریافت خواهیم کرد. باز هم تأکید میکنم که بزرگترین خدمتی که شما میتوانید انجام بدهید این است که روی فیسبوک های خودتون ما رو پیدا بکنید، هم برنامه های لایو رو ببینید و هم این برنامه ها رو شیر بکنید و لایک بکنید و باعث بشوید که تعداد هزاران هزار نفر در اثر همین اقدام مختصر و مفید شما به بینندگان ما اضافه بشوند. و برای کسانی که معتقد به ثواب هستند و معتقد به امر به معروف هستند، کاری که شما میکنید ایجاب است، کاری که من میکنم ایجاد است. یعنی من یک امر به معروفی رو در اینجا به وجود میآورم، موجب ایجاد یک موضوع میشوم. شما میتوانید که موجب ایجاب همان وجود بشوید، یعنی چیزی رو که به وجود آورده شده در اینجا شما می توانید که موجب بشوید که نشر بیشتر بشود و گسترش بیشتری پیدا بکند. در این کار من بسیار اصرار می ورزم از شما خواهران و برادران هم فکر من یا کسانی که معتقد به آزادی بیان هستید، هم فکر من نیستید ولی معتقد به آزادی بیان هستید، اگر فکر میکنید که این برنامه دنبال روی آزادی بیان است و ترویج میکند و حمایت میکند آزادی بیان رو، شما هم اگر معتقد به آزادی بیان هستید، برای کسانی که کمک مالی میکنن یا کسانی که کمک مالی نمیکنن از این وسایل موجود الکترونیکی در جهان استفاده بکنید و با فشار دادن یکی دو دکمه هر کدام از شما میتوانید که عملا تعداد بیننده های این برنامه رو به مافوق میلیون ها نفر برسانید و یک حرکتی رو آغاز کنیم که در تاریخ بی نظیر بوده باشیم اگر از امکانات موجود استفاده کنیم. موضوع مهم دیگر که باید با شما مطرح بکنیم در کنار انتظار ما برای کمک مالی به تلویزیون، کمک معنوی به تلویزیون، همکاری با تلویزیون، موضوع ادامه کار شما به دادرسی و به یاری و کمک رسانی به کودکان محرومی است که در دنیا وجود دارند و ما البته نمیتوانیم که همه کودکان نیازمند رو در دنیا ارضا کنیم، ولی غم همه اونها رو میخوریم. ولی به هر حال وابستگی های فرهنگی و وابستگی های امکانی، امکان ما بیشتر از وابستگی فرهنگی، مربوط به جاهای محدودی است در دنیا که ما به اون نواحی بیشتر کمک میکنیم، نه به خاطر اینکه لزوما هم فرهنگ و هم عقیده ما هستند یا ما رابطه عاطفی بیشتری با اونها داریم. البته همه اینها مؤثر است، ولی بیشتر از همه اون چیزی که مؤثر است
امکان این کار هست که ما فرض بفرمایید که امکان حفر شاه رو ما در منطقه سرزمینی که در اونجا به نام افغانستان هست راحت تر در اونجا ما میتوانیم که این خدمت رو انجام بدهیم و ارزان تر میتوانیم انجام بدهیم. فرض بفرمایید که اگر ما با مشارکت 500 دلار بتوانیم که یک چاه آب در افغانستان حفر کنیم، همین چاه آب در منطقه بنین، یک کشوری در منطقه علیه خاور آفریقا، همین چاه با همین ظرفیت آب بعضا تا حدود 12,000 دلار مخارج داره. این است که ما وقتی محاسبه میکنیم که یک چاه آبی رو ما در بنین بزنیم به 12,000 دلار و همه این کارها رو خود ما باید بکنیم، در اونجا کسی کمک نمیکنه، یا اینکه این چاه آب رو ما در افغانستان حفر کنیم و با شرکتی که با اونها قرار داد داریم، با شرکت خیریه امید در آلمان ما قرار داد داریم که ما در اینجا، یعنی شبکه پیوند و سازمان اسکان آوارگان که ما هستیم، ما اگر 500 دلار به شرکت امید در آلمان بدهیم، اگر حفر شاه در منطقه کابل یا هر جای دیگه افغانستان به فرض عرض میکنم 10,000 دلار هم بشود، 15,000 دلار هم بشود، شرکت امید متعهد است که تا زمانی که چاه حفر بشود بقیه هزینه رو بپردازد. اگر هم شرکت امید نتواند بپردازد، پایه‌گذاران شرکت امید از اموال شخصی خودشون، از امکانات شخصی خودشون باید مصرف کنند و میکنند. این است که یک موقعیت طلایی است برای همه شما که با مبلغ 500 دلار میتوانیم که ما یک چاه آبی حفر کنیم، لوله کشی کنیم، تنکر آب روی بام بگذاریم، همین کارهای ابتدایی که الان میشود انجام بشود و انشاءالله در آینده نزدیک، الان با این تکنولوژی که وجود داره و در آفریقا از این کار استفاده میکنن، که از سولار سیستم استفاده میکنن، از این ورقه های به اصطلاح تولید برق استفاده میکنن که در مقابل خورشید یا نور قرار میگیره و تولید برق میکنه. الان این سیستم های جدید تکنیک در دنیا برای مناطقی که دسترسی به برق ندارند و چاه آب نیمه عمیق در اونجا حفر میشه، تلمبه های پمپ های برقی روی چاه میگذارند و این تلمبه های برقی با این سیستم های تولید کننده برق از طریق سولار سیستمی که مرسوم هست، در واقع اونها برق تولید میکنند و این پمپ ها از اون برق استفاده میکنند. به نسبه در حال حاضر یک کمی هزینه ما رو بالا خواهد برد، ولی البته با مساعدت های شما این کار عملی خواهد بود. در حال حاضر به کمترین هزینه ای که امکان دارد، یعنی تلمبه های دستی روی چاه ها ما میگذاریم، ولی شاید که با افزایش کمک شما مردم و شاید که بین همه شما این همه آدم میلیونر، این همه آدم ثروتمند، این همه آدم مستطیع وجود داره، شاید که یک نفر یک مرتبه بگوید آقا من هزینه الکتریکی کردن پمپ 100 شاه رو در افغانستان قبول میکنم. ما در حدود شاید نزدیک داریم میشیم به این که در 2 سال گذشته نزدیک به مرز 100 شاه در افغانستان ما حفر کردیم. همه این چاه ها به وسیله تلمبه هایی است که با دست کار میشه. اینها احتیاج به تغییرات داره، اصلاحات داره و ما باید که منبع های بزرگتری رو
به کار بگیریم و ترومبه های برقی به کار ببریم که این ترومبه ها در مناطقی هست که برق وجود داره بتواند که در مدت 24 ساعت توی این تانکرها آب رو ذخیره بکند که آب بی جهت فرو نرود بدم چون چاه رو هر چقدر که ازش آب بیشتر بکشید امکان پر شدن کیسه های آب در اونجا سفره های آبی در اونجا بیشتر خواهد شد. به هر حال ما با افرادی که محتاج هستند به خصوص بچه هایی که بی سرپرست هستند یتیم هستند و اینها ضعیفترین و بی‌دفاع‌ترین و محتاج‌ترین و محق‌ترین قشر جامعه فقیر و بی‌بضاعت و محتاج رو تشکیل میدن و من فکر میکنم بزرگترین وظیفه انسانی ما این است که این انسان‌هایی رو که در آینده میتوانند که سازنده مملکت‌ها باشن، سازنده تمدن‌ها باشن، سازنده کشورها باشند و کسانی باشند که بتوانند که رهبران شرافتمند آینده مملکت ها باشند، خدمتگزاران آینده باشند، ما اینها رو میتوانیم که تربیت بکنیم، ولی قبل از اینکه تربیت کنیم باید یک کاری کنیم که اینها زنده باشند. آدم مرده که تربیت نمیشه و آدم های زنده هم که به این ترتیبی که اینها هستند همه بیمار، همه ناقص، همه کمبود مواد غذایی داشتن دارند و امکانات تحصیل ندارند. اینها تقریبا یک زندگی شبیه به مرده در حال حاضر دارند. فقط از نظر غریزی و حیوانی میشه گفت نفس میکشن، خب جانی هم دارند. اما مجسم بکنید که اگر این نسل در آینده یک نسلی که از نظر جسمی مریضه، از نظر ذهنی مریضه و اینها چه شرایطی رو باید طی بکنن تا بزرگ بشوند، وقتی بزرگ میشوند آینده مملکت ها به دست اینها سپرده میشه و اون وقت شما ببینید که چه آینده سیاه و تاریکی در مقابل ماست. و امروز کشورها نمیتوانند از هم جدا باشند و هیچ کشوری نیست که در دنیا بتواند دور خودش دیوار بکشد و روز به روز ارتباط اجباری کشورها با هم بیشتر میشه و ما نمیتوانیم که قبول بکنیم که یک کشوری مثل کشور الف از فقر بی اندازه رنج ببره و در کنارش یک کشوری وجود داشته باشه به نام کشور ب که اون کشور از آزادی و آسایش و آرامش و ثروت و نعمت برخوردار باشه. چنین چیزی امکان نداره و ما باید به فردا نگاه بکنیم و سهم خودمون رو نسبت به جامعه بشری انجام بدهیم. برای کسانی که به قرآن معتقد هستند، هیچ آیه‌ای در قرآن وجود ندارد که مستقیم یا غیر مستقیم به موضوع انفاق مربوط نشود و به محض اینکه ما به موضوع و مقوله انفاق وارد میشویم ما به مقوله یتیم وارد میشویم و برای حفظ حقوق یتیم در قرآن توصیه ها و کتابت ها رو میبینیم و ما برای رضای خدا و برای رضای مخلوق خدا و برای تقبل خدمت هایی که انجام می دهیم باید توجه بیشتری رو به موضوع یتیم ها معطوف بکنیم. به دیگران گاهگاهی کمک میشه. مثلا فرض بفرمایید که اگر که بخواهد فلان کشور با فلان کشور بجنگد، افراد 18 ساله، 20 ساله، 15 ساله، 25 ساله یک کشور دیگه رو ممکن است اجیر بکند، خریداری کند، از ضعف مالی اونها استفاده کند و اونها رو تبدیل بکند به عساکر یا پیشمرگ‌ها یا کسانی که خدمات جنگی برای اونها انجام بدهند. یا اگر زن باشد، دختر باشد، او رو بزک می‌کنند،
ظاهر او را آراسته میکنند و به عنوان یک کالا در بازارهای دنیا میفروشند. بنابراین به اونها کمک میکنند، تغذیه میشوند اینها، محلی برای خواب به اینها میدهند که بتوانند همخوابه اینها شوند. یا اگر کسی بتواند رأی بدهد، بتواند که استثمار سیاسی بشود، به او کمک میکنند که زنده باشد، بالاخره به عنوان انسان یک رأی بدهد. هیچ کدام این امکانات رو یتیم نداره. یتیم نمیتواند که مورد سوء استفاده جنسی قرار بگیرد الان، بعدها چرا، ولی الان نه، و نمیتواند که به فروش برسد، نمیتواند که مورد استفاده های سیاسی قرار بگیرد یا به عنوان یک اسلحه برای دیگران به کار گرفته شود. تعداد زیادی از این کودکان در کشورهایی مثل پاکستان به عنوان تروریست ها و آدم کش های آینده تربیت می شوند به نام قرآن، به نام اسلام، و تعداد دیگری از اونها در اقصانقات دنیا قبل از اینکه به سن بزرگی برسن میمیرن و از این دنیا میرن. اونهایی هم که باقی میمانند آدم های ناقص الخلقه و آدم هایی هستن که به علت تغذیه بد از مشاعر کامل برخوردار نیستند و خود اونها سرباری هستند برای جامعه فردا و مصرف کننده هستند بدون اینکه بتوانند تولید بکنند. نمیخواهم که بیش از این وقت شما را در این باره اشغال کرده باشم، ولی تصور میکنم که من اگر احساس خودم رو و اطلاعات خودم رو و هدف از تشکیلات این شبکه و این سازمان خیریه‌ای که در کنار این شبکه وجود داره اینها رو با شما مطرح نکنیم، خود من مرتکب گناه شدم. این است که من برای رفع اون گناه از شانه خودم لازم می‌دانستم که این مطالب رو به صورت صادقانه و خالصانه خدمت شما معروض بدارم و در واقع شما رو مطلع کنم، و برای کسانی هم که اطلاع دارن در واقع باعث تذکار و یادآوری این حقایق و وقایع بشم. آخرین مطلبی که قبل از شروع تشریح آیه قرآن با شما باید مطرح بکنم این است که تصور میکنم روز 26 ماه می، ایام عبادت سیام، روزداری آغاز میشه و هدف از ماه رمضان و هدف از روزداری بنا به گفته قرآن تذکار و آشنا شدن و به یاد خدا افتادن و به یاد فرمان خدا افتادن و قصده اطاعت کردن فرمان خداست، و یا به زبان قرآن سیام برای رسیدن به تقواست، و ما میدانیم که تقوا در قرآن بر اساس باور به غیب، انجام صلات، قبول قیامت، قبول آیاتی رو که به رسول اکرم نازل شده، قبول آیاتی که به پیامبران قبل از او نازل شده، اینها 5 قسمت به اضافه موضوع ششم که مهمترین است و موضوع انفاق است. یعنی ما به ایام صیام وارد می شویم و عبادت روزه و صیام رو اطاعت می کنیم به خاطر اینکه این عبادت بتواند که ما رو به تقوا برساند. خب وقتی به تقوا رسیدیم چه باید بکنیم؟ یک قسمتی چیزهای عقیدتی است که باید بپذیریم، میپذیریم، عجانی است، اما یک قسمت بسیار مهمی در تقوا وجود دارد و اون انفاق است. و شاید بیشتر فشار قرآن و توصیه قرآن در مورد تقوا، در مورد
کمک کردن و انفاق کردن بالاتر از زکات، بالاتر از صدا، بالاتر از قرض الحسنه، بالاتر از همه دیونی که ما داریم به خدا و به مردم، بالاتر از همه اینها توصیه قرآن به حفظ حقوق یتیم هست. و به گمان من با توجه به اون چیزی که مجموعه قرآن به دست ما میده، بالاترین میزان کمک و مساعدت در جامعه بشری باید متوجه یتیم باشه و توصیه های قرآنی هم در همین زمینه است. ما به ایام ماه رمضان نزدیک میشویم، فکر میکنم که امروز 12 باشه، شاید که کمتر از 3 دیگه به این ایام وارد میشیم و من تصور میکنم که همه کسانی که معتقد به فطریه هستند که یک وعد غذای خودشون رو در روز به عنوان فطریه بدهند، اولا که این محاسبه باطل است. 3 وعد غذا هر کسی بایستی که در روز حساب بکنه و بر مبنای 1 اگر حساب بکنیم، فطریه هر انسانی 90 وعد غذا می شود و هر 1 بایستی که این تعهد رو بپذیرد و انجام بدهد. حالا نظر من این است که ما اگر که امروز این کار رو انجام بدیم، ثوابش رو جایی نمیره که ثوابش در هفته از بین بره. و اگر وظیفه انفاق خودمون رو در ارتباط با موضوع رمضان که فطریه نام داره ما امروز بپردازیم و ما برای دریافت این امر حاضر هستیم که این رو بلافاصله منتقل کنیم به محل و ما منتظر ورود و وقوع ماه رمضان نمیشیم. ما همه کسانی رو که باید از فطریه شما زندگی کنند و ممکنه بسیاری از اینها تا 3 دیگه بمیرند، امروز اگر این کار انجام بشود هم فطریه شما پرداخت شده است، هم این افرادی که میمیرند تا 3 دیگه نمیمیرند اگر فطریه به شما به اونها داده بشه. و اگر اینطور حساب بکنید و به پیشواز فطریه بروید و بدهی فطری خودتون رو زودتر بپردازید، ببینید که جان چند صد انسان در همون منطقه افغانستان حفظ میشه. و اگر این کار رو تأخیر بکنید، چند صد انسان میمیرند و از بین میروند از گرسنگی. و هر کس باید پیش خودش قضاوت بکند که با این دنیای آشفته، با این بی‌عدالتی ها، با این ستم ها، با این نابرابری ها، با اینکه عده خونخوار سرمایه های مردم بیچاره رو در سطح کره زمین تصاحب و تکاثر کردند، احتکار کردند، به زندان افکندند سرمایه ها و امکانات مردم رو. میدانم که ما با این سهم اندکی که در این کار به عهده گرفته ایم نمیتوانیم با همه مظالم جهان مبارزه کنیم، اما اگر ما به اندازه کفایت و توان با ظلم مبارزه نکردیم و به داد مردم نرسیدیم، ممکن است که ما تا پایان عمر بتوانیم به 100 کمک کنیم. ولی اگر جمعیت محتاج جهان 2 میلیارد باشند، ما البته اگر کمک کنیم شاید تا آخر عمر به 100 کمک کردیم، فرض بکنیم. اما اگر کمک نکردیم چه؟ ما با پرداخت هزینه 100 یعنی امکاناتمون
می توانیم موجب رضای خدا بشویم و رضایت خدا رو فراهم کنیم. اما اگر این کار رو نکنیم، ما یک بدهی پیدا می کنیم به 4 میلیارد انسان. هر چه انسان گرسنه در دنیا هست، ما مسئول اونها خواهیم بود. این است که در این معادله نگاه بکنیم. به جای اینکه دوستان ما یا حالا دشمنان ما یا هر کدام میگویند که آقا این همه آدم گرسنه در دنیا هست، حالا شما به 2 نفر 3 نفر هم کمک کردید، بقیه رو چی کار میکنید؟ ول کنید آقا، این پولها رو هم خودتون خرج کنید که زندگی بهتری داشته باشید. خب اگر ما چنین کنیم، فقط به اون 2-3 نفر که در اثر کمک ما زندگی پیدا میکنن بدهکار باقی نمیمانیم. ما به هر چه گرسنه در جهان است بدهکار خواهیم بود. یک بار دیگر این عرض رو تکرار میکنم، من کمتر اظهار عقیده میکنم، بیشتر سعی میکنم تشریح قرآن کنم، خود شما نتیجه گیری کنید. اما به قدر این موضوع خطیر است که به خودم جسارت میدم اظهار عقیده کنم. به عقیده من، اگر من بتوانم در یک جمعیتی که 4 میلیارد گرسنه و محتاج در دنیا وجود داره و من همه امکانم تا آخر عمر ممکن است که کمک کردن به 1000 نفر باشد در مقابل 4 میلیارد نفر، اگر من به این 1000 نفر تا آخر عمر کمک کردم، من بدهی خودم رو نزد خدا به این 4 میلیارد نفر دادم بدون اینکه فضولی کنم که چرا خدا اینها رو فقیر کرده، مگر خدا سرمایه ندارد، مگر خدا امکان ندارد، مگر خدا قادر نیست، مگر خدا چنین نیست، مگر خدا چنان نیست. یعنی من به جای اینکه امتحان خودم رو بدم، من به جای اینکه وظیفه خودم رو انجام بدهم، خدا رو محاکمه میکنم که خدایا تو چرا وظیفتو انجام ندادی؟ خیلی خوب، خدا وظیفهشو انجام نداده محکوم میشه. شما چه میشید؟ این دو موضوع چه ربطی به هم داره؟ فرض کنید که اصلا خدا دروغه، خدا هم اگر هم هست عدالت نداره، ظالمه، بهتر از این میخواهید؟ و خدا این 4 میلیارد نفر رو فقیر کرده و خدا عرضه نداشته که اینها رو نجات بده. آخر خط همین است دیگه. من میگویم به فرض اینکه چنین باشد، آیا اینها رافع مسئولیت شما هست یا نیست؟ اگر خدا ظالم باشد، بی عرضه باشد، بی خبر باشد، غیر موجود باشد، هر چه تو میگویی خدا همان باشد، آیا تو مسئول هستی در مقابل امکاناتی که داری و میتوانی صرف جویی کنی و از اون چی که صرف جویی کردی جان یک انسان دیگه ای رو بخری و باعث حفظ جان یک انسان دیگه بشی؟ برای کسانی که دین دارن این کار رو میگیم برای خاطر خدا انجام بده. برای کسانی که دین ندارند یا دین مخالف دارند، برای اونها میگوییم که برای انسانیت این کار رو انجام بده، برای عدالت این کار رو انجام بده. و بحث‌های فلسفی و کلامی رو وارد این قضیه نکن. این کودک از گرسنگی و تشنگی در حال مرگ است. تو با من بحث سیاسی میکنی، بحث فلسفی میکنی، بحث این میکنی که تقصیر خداست یا تقصیر بنده خداست، تقصیر آمریکاست یا تقصیر روسیه است، نقش چین راستی در این میان چگونه است، نقش این کودکی که ساعتی بعد از گرسنگی خواهد مرد در این مذاکرات چگونه است، و نقش تو که امکان داره که یک وعده غذا به این شخص بدهی و 10 ساعت عمر رو تمدید کنی، نقش تو در اینجا چگونه است؟ ما افراد نیازمند و فقیر که من هم یکی از اونها هستم، باید از همین
دو وعده غذایی که داریم، بعضی از ما مثل من دو وعده غذا در روز مصرف میکنم. همیشه یک وعده غذای خودم رو به دیگران میدهم. ما اگر بتوانیم که از همین دو وعده غذایی که میخوریم یک لقمه کمتر بخوریم، و اگر 1,000,000 انسان در روز 1 لقمه کمتر غذا بخورند، 1,000,000 لقمه غذا در روز آماده کمک و مساعدت می شود. و اگر هر انسانی بتواند با 10 لقمه غذا زنده بماند، اگر هر کدام از ما در 1 واحدی 1,000,000 نفری 1 لقمه کمتر در روز مصرف بکنیم، 100,000 جان انسانی رو در روز نجات دادیم. به جای اینکه به پر و پای خدا بپیچیم که خدا عادل است یا ظالم است، خدا هر چی که هست هست، تو چه هستی، من چه هستم، ما اگر بتوانیم که وجدان خفته خودمون رو بیدار بکنیم، در خودمون یک پلیس، یک قاضی، یک معلم درونی خلق کنیم، یا اگر داریم بشناسیم او رو، یا اگر خواب بیدارش کنیم که مرتب در گوش ما زنگ بزنه که ببین سر این سفره‌ای که نشستی چقدر غذا میخوری، ببین در این رستورانی که رفتی چقدر غذا میخوری. دوستانی من دارم که عمل کرده اینها رو من سال پیششون رو با 3 هفته پیش مقایسه میکنم. مثلا سال پیش که ما با اینها رستوران میرفتیم، یادم میاد یه خانوادهی که برای بار اول، خانواده بسیار مهم با شخصیتی که خوب ثروتمند هم بودند، اینها سفارش غذا دادند و اینها، ما با وجودی که خیلی غذا کم سفارش دادیم، یعنی من و سرم 1 غذا سفارش دادیم، باز هم نیمی از اون باقی ماند. و وقتی من شروع کردم به جمع کردن غذا و در یک جعبه گذاشتن که بعداً از او استفاده بکنم، دیدم که این کسانی که ما رو مهمان کرده بودن با نهایت تعجب و شگفتی به ما نگاه میکردن، که از چشم اونها عرض میکنم که این آدمی که دارای تلویزیون است و معروفیت است و چنین است و چنان است، باز از دید اونها، نه اینکه واقعا من اینطور باشم، اصلا فکر نمیکردن که این آدم انقدر گداصفت باشد، یعنی من، که تهمانده غذاهای خودش رو حفظ میکند، اون هم در مقابلی کسی که مهمانش کرده، آدم مهمی هم هست. داستان رو کوتاه کنم، چندین بار مهمان اینها شدیم یا اونها مهمان ما شدن، ولی بعد از 1 سال که گذشت، در همین 2-3 هفته گذشته، دیدم که حتی این مقدار کم نان رو که سر سفره یا سر میز باقی بود دقت می کردن که به خانه ببرن یا به فقیر بدهن و استفاده کنن. اگر ما بیاموزیم که اولین کارگاه قرآن عمل کرده به قرآن است، ما لازم نیست که تمرین کنیم که چگونه به معراج پرواز می کنیم و بعد چون نمی توانیم پرواز کنیم ناامید می شدیم و بعد به قرآن بدبین می شدیم و وارد بحث های فلسفی می شده. اما اگر موضوع ارتزاق دیگران رو از رزقی که خدا به ما داده آغاز کنیم، قدم بزرگ هم بر نداریم که من خانه خودم رو می فروشم و خرج یتیم می کنم، نمی خواهد این کار رو بکنیم. از 10,000 نفر شما بینندگانی که شاهد این برنامه هستید، هر کدام از شما 5 دلار، 10 دلار، 2 دلار،
مراجعه بکنید به سایت ما پیوندتیوی.com. در اونجا یک دکمه ای هست که نوشته دونیت یا کمک بکنید. از اون طریق $1 هم اگر که کمک کنید، کمک شما ارزنده است. اینو که عرض میکنم از اون طریق انجام بدهید این است که بعضی از دوستان تلفن میکنن، کردیت کارت میدن، صحبت میکنن، بعد $10 عرض بفرمید کمک میکنن که بسیار ارزنده است. ولی ما باید که کارمندی استخدام بکنیم، ساعتی $15 به او بدهیم که این کردیت کارت ها رو عمل بکند، وارد بکند. و وقتی نگاه میکنیم ببینیم مثلا $10 که از این شخص گرفتیم، $8 بابت هندلین یا به قول اینها عمل کردش، مدیریت مالیش مصرف شده. یک مقداریش هم درصدیست که اون شرکتی که واریز میکنه برمیداره. باز همین کار رو بکنید، ایرادی نداره. ولی عرض میکنم که راه بهترش این است که حتی یک تک دلاری رو شما می توانید که از همین طریق پیپال و همین طریق سایت اینترنتی ما payvandtv.com کمک بکنید که ما بتوانیم در این ماه رمضانی که در پیش داریم تعداد بیشتری از این یتیمان رو شاد بکنیم. این بچه هایی رو که به اندک چیزی قانع میشن، یک لبخند روی لبهای اینها ببینیم و سعی بکنیم که در حد امکان وجدان خودمون رو شاد بکنیم. البته بعضی از ما باید قبل از این وجدان خودمون رو بیدار بکنیم، بعضی از ما باید وجدان خودمون رو پیدا بکنیم و بعد بیدار بکنیم و بعد هوشیار بکنیم و آگاهش بکنیم که آقای وجدان، خانم وجدان، ببین در دنیا چه میگذارد و ببین تو چگونه زندگی میکنی. در یکی از مجامعی که من رو برای سخنرانی دعوت میکنند، مجبورم که اسم بیارم و منطقه رو یک کمی بیشتر مورد نظر قرار بدم که قابل لمس باشد برای بیننده، که فقط داستان نیست. رفته بودم به ایالت تگزاس در یک شهری در اونجا چندی پیش، برای دعوت کرده بودن که سخنرانی بکنم. فکر میکنم که برای اینکه اونهایی هم که صدای من میشنوند بدانند که با چه کسی صحبت میکنم، تصور میکنم که برای بزرگداشت شاعر شهادت امام حسین بود که در مورد علل فاجعه کربلا از من خواسته بودند که به نگرش و به فکر خودم در اون مورد نظر بدم و توضیح بدم و اینها. ضمن کسانی که به اون مجلس آمده بودند، یک آقای هم بود و ما هر جا میریم برای یتیم گدایی میکنیم. البته خود من تا به حال در این طول عمر طولانی که داشتم تا به حال یک ذره از پول غیر در درآمد و دارایی خودم هیچ چیز رو داخل نکردم و در تمام طول مدت عمر در خدمات امر به معروفی که انجام دادم مطلقا از هیچ نوع امتیازی، نه تنها امتیاز پولی، هیچ امتیاز دیگری رو هم نپذیرفتم و استفاده نکردم. ولی برای یتیم و برای دردمند، برای زنان بی شوهر
منظور من از زنان بی شوهر زنانی هستند که شوهر داشتند ولی الان ندارند و اینها هم بعد از یتیم ها محروم ترین طبقه جامعه هستند و شاید در یک شرایطی وضع زندگی زنان جوانی که شوهر از دست دادن یا از خانه اخراج شدن یا مطلقه شدن بسیار فاجعه انگیزتر و خطرناکتر از زندگی یتیمان است، خاطر اینکه به لحاظهای طبیعی اونها طعمه های ممکن الوصولی هستند برای کسانی که دنبال این امکانات هستند. به هر حال در اونجا که سخنرانی می کردیم و گدایی هم می کردیم و بد نبود درآمد ناشی از اون گدایی، اما یک آقایی بود که وقتی ما از جلسه خارج می شدیم من دیدم خیلی افراد به اون آقا تعظیم و تکریم می کنند و اینها، ایشون هم با من دست دادند و گفتند که من 30 سال است که به مجالس بزرگ داشته، البته ایشان لغت بزرگ داشت نگفتن، لغت عزاداری گفتن، دروغ نگفته باشه، گفتن من 30 سال است که به مجالس عزاداری سید شهدا میایم و هیچ وقت تا کنون حقیقت این ماجرا رو مثل این بار درک نکرده بودم یا یاد نگرفته بودم. و ما هم از ایشان تشکر کردیم و دست دادیم و از جلسه خارج شدیم و وقتی به منزل میزبان خودمون رفتیم از من سوال کرد، گفت شما این آقا رو میشناسید؟ گفتم نه، ولی دیدم که خیلی جمعیت مثل این که ایشان رو میشناسن. گفتن این یک شخصی است که در سال گذشته 10 یا 12 میلیون دلار آمریکایی به انجمن مبارزه با سرطان ایالت تگزاس کمک کرده. خود ایشان هم میدانن کی هستن، بسیاری از مردم هم میدانن ایشان کی هستن. از میزبانم سوال کردم که ایشان به یتیم های ایرانی هم هستند، هموطن خودشون چقدر کمک کردند، یا اگر کسی با حکومت ایران مخالف است حتما با یتیم های ایرانی هم باید مخالف باشه، چون اونها مقصرند. یتیم هایی که در ایران هستند حتما اینها مقصر هستند و اینا حکومتشان که بد نمیشود. این یتیم هایی که دسته دسته در افغانستان میمیرند از سرما، از گرما، از بیغذایی، از میکروب، از انفکشن، همه اینها مقصرند. اینها هستند که این حکومت رو به وجود آوردند. من و شما که نیستیم، من و شما معصوم و بیگناهیم. این بچه های کوچک 3-4 ساله هستند که این حکومت های دزد ضد اسلامی رو که مفتری به اسلام هستند سر کار گذاشتند. بنابراین باید تنبیه بشوند. چرا ما به اینها کمک کنیم؟ سوال من از همه کسانی که دارای چنین امکاناتی هستند این نیست که شما به انجمن سرطان تگزاس یا آمریکا یا هر جایی که هست کمک نکنید، اما شما در مقابل این 12 میلیون دلاری که دادید، اگر 1 میلیون دلار این رو در همین افغانستان مصرف می کردید، 1000 حلقه چاه حفر می کردید که از هر چاهی 1000 نفر در روز آب می نوشند و آب مصرف می کنند، یعنی شما می توانستید با کمتر از 10% از پولی که به انجمن سرطان دادید، 9% از اون پول رو اگر در افغانستان سرمایه گذاری می کردید، 1 میلیون نفر انسان در روز، 1 میلیون نفر انسان در روز آب آشامیدنی مصرف می کردن. گاهی از اوقات هم می بینید که ما متوجه نیستیم و امید ما این است که برای کسانی که خواب هستند، امیدوارم که ما
باعث بیدار کردن آنها بشویم، اونها رو زاورا کنیم. اما برای کسانی که خودشون رو به خواب زدند، برای اونها متاسفیم، چون اونها رو ما نمیتوانیم بیدار کنیم. سعدی، شیخ اجل علیه الرحمه، میفرماید که در مورد این که ما البته چون معلم خوبی نداشتیم، ما چون آموزگار بدی داشتیم، ما چون اینطور بودیم، ما اونطور بودیم، ما نفهمیدیم، ما یاد نداشتیم، الان هم یاد نداریم و فکر میکنیم که به انجمن سرطان آمریکا کمک کردن بهتر است که مردم سرطان نگیرند. اما در مقابل کسانی که قرار است سرطان نگیرند، ما به جمعیتی باید نگاه بکنیم که سرطان گرفتند. نمیگویم که به انجمن سرطان تگزاس کمک نشود، اما میگویم که به انجمن سرطان کابل هم کمک بشود. این پولی که ما مصرف میکنیم، انشاءالله که ما قصد سیاسی نداریم، انشاءالله که این پول سرمایه گذاری برای سرمایه های بیشتر نیست. امیدوارم که این یک نوع تجارت نباشد که به حساب خدمت گذاشته شده باشد و برای خوشنودی آدم های به خصوصی نباشد. امیدوارم که برای خوشنودی خدا باشد، امیدوارم که برای انسانیت باشد. ولی هر چی که هست، اگر ما بخشی از این کمک ها رو 10%، 5%، 1% از این کمک ها رو هم به این یتیم هایی کنیم که نمی توانند رأی بدهند، نه عضو حزب هستند، نمی توانند که کاندیدای معینی رو برای ما به قدرت برسانند، این عرضه ها رو ندارند این بچه های بدبخت. در خاک و خون غوطه می خورند. ببینید که آیا رضای خدا در کمک به اینها بیشتر فراهم می شود یا کمک خود به کسانی که قرار است کمتر سرطان بگیرند. و چند نفر در آمریکا برای مبارزه با سرطان سرمایه گذاری می کنند، سرمایه می گذارند، و چند نفر در همین کشور افغانستان سرمایه می دزدند، چند نفر به کودکان یتیم در آمریکا کمک می کنند و چند نفر در افغانستان سهم کودکان یتیم رو در همین حال حاضر می دزدند. بنابراین اگر شما مؤسسه ای رو می شناسید که می توانید اطمینان کنید و می توانید قبول کنید که به نمایندگی از طرف شما خدا رو حاضر و ناظر بدانند در کاری که می کنند، اگر شما نمی توانید با آن سوی دنیا بروید، اونها رو مأموریت بدهید خدمت کنند و قسمتی از دین شما رو باعث بشوند که پرداخته بشود. باطل است آنچه مدعی گوید خفته را خفته کی کند بیدار. من فکر میکنم که وقتی ما یک ظالم رو میبینیم، ما از این ظالم هم میتوانیم درس یاد بگیریم. لقمان را گفتند ادب از که آموختی؟ گفت از بی ادبان. چه هر چه گفتند نگفتم و هر چه کردند نکردم. بیادبان هم معلم ادب من بودند. ادب رو من از بیادب یاد گرفتم. شما هم عدل و عدالت رو از ظالم و ستمکار بیاموزید. ببینید که چه ضررهایی به جامعه بشریت وارد می‌کنند. شما خلاف اون عمل کنید. بنابراین برای ما چه عادل چه ظالم، هر دو معلم هستند.
و ما می توانیم از هر دو بیاموزیم. و وجود ظالم در دنیا دلیلی بر توجیه بیخبری و بیمسئولیتی ما نمی شود. سعدی علیه الرحمه می فرماید که باطل است آنچه مدعی گوید خفته را خفته کی کند بیدار. مرد باید که گیرد اندر گوش، بر نوشته است پند بر دیوار. اتاق فرمان دقایق کوتاهی به ما تنفس بدهید، ما باز می‌گردیم و با آیه 181 از کلام الله مجید آغاز می‌کنیم. با ما باشید.